سلام دوستان، امیدوارم که حال دلاتون خوب باشه. پوریا خادم دلجو هستم، مدرس بازارهای مالی با جلسه اول از جامع ترین دوره ولیوم تریدینگ به زبان فارسی در خدمت شما عزیزان. خب دوستان، امیدوارم که تا اینجای کار همراه ما بوده باشید در باقی دوره ها و همراه ما باشید هم در این دوره و هم در بخش های تخصصی که در این دوره وجود داره و بخوام یکی از جامع ترین دوره هایی که در زبان فارسی وجود داره رو خدمت همه شما عزیزان ارائه کنیم. مطلبی که وجود داره اینه که این دوره یکی از جامع ترین دوره هایی که در بازار وجود داره و حالا منابعش رو خدمتتون ارائه خواهیم داد که از کدوم منابع به دست اومده و حالا چه قصدهایی داریم در فصل‌های آینده به چه چیزایی خواهیم پرداخت و اصلا چه کاری قراره در دوره ولیوم تریدینگ انجام بدیم رو خدمتتون ارائه خواهیم کرد. مطلبی که وجود داره اینه که کلیت این داستان که دوره ولیوم تریدینگ چی هست رو در کانال اینستاگرامی خودمون خدمت شما عزیزان ارائه کردیم. اما بیایم سراغ اولین جلسه و حالا یک باب آشنایی داره با بحث ولیوم تریدینگ و اینکه داستان ولیوم تریدینگ از چیست و کجاست و از کجا شروع شده و حالا ما قراره چیکار بکنیم رو در این جلسه خدمت شما عزیزان ارائه خواهیم داد. اما در مجموع میگیم که ولیوم تریدینگ یکی از جدیدترین سبک‌های معاملاتی در بازارهای مالیه که علاقه‌مندای زیادی رو دنبال میکنن. داستانی که وجود داره اینه که جدیدن خیلی سر زبون افتاده ولیوم تریدینگ تبلیغات گسترده‌ای ازش میبینید و حالا خیلی وقتها شاید براتون عجیب باشه که افراد میان درصد سودهایی رو نشون میدن که با حساب کتاب‌های معمولی و حالا یه دو چارت ساده جور در نمیاد. طرف یه استیتمنتی رو میکنه و میگه 3000% سود گرفتم از بازار، اون هم با ولیوم تریدینگ، بیاید فلان و فلان و فلان. یا خیلی افراد رو میشناسید که خیلی حرف ها میزنن، اما ما قراره که واقعیت داستان ولیوم تریدینگ یاد بگیریم، اونم از زبان و اطلاعات افرادی که استاد این کار هستن به اصطلاح، یعنی واردای این کار و افرادی که در این زمینه متخصص هستن. ما منابع اونها رو جمع کردیم و به شما عزیزان ارائه خواهیم داد. اما داستانی که وجود داره، پایه اصلی تحلیل و معامله در ولیوم تریدینگ بر مبنای حجمه. خب یه داستانی وجود داره، ولیوم تریدینگ کلیت معاملهش رو حجم میچینه، یعنی هر حجمی در بازار خرید و فروش اتفاق میفته، $1000 معامله میشه، $10,000، $1,000,000، $100,000,000 معامله اتفاق میفته، در حجم ها دیده میشه، در میزان معاملات ثبت میشه و بر اساس اون معاملاتی در بازار شکل خواهد گرفت. اما داستانی که وجود داره اینه که میزان نقدینگی در بازار وجود داره توی همه بازارها آشکار نیست. مثال میزنم براتون، در بازار جفت ارزی معاملاتی فارکس، مثلا دلار به ین ژاپن، دلار به دلار استرالیا، اینها حجم‌هاشون مشخص نیست و یک سری نقل و انتقالات مالیه که بعضاً ساختگی اتفاق میفته. اما منظور من از ساختگی نیستش که اصلا وجود خارجی نداره، نه، دیتاهایی هست که اینها رو ثبت میکنه اما بر مبنای چیز دیگری حرکت میکنه. اطلاعاتی که در بازار جفت ارزی فارکس وجود داره بر مبنای همون اطلاعات در بازار فیوچرزش داره حرکت میکنه. یعنی چی؟ یعنی تصور بکنید یک بازار بورس بین المللی رو در نظر بگیرید که بانک ها یا دلار رو میخرن یا دلار رو میدن چیز دیگری میخرن. همان اصطلاح ساده‌ای که در جفت ارزها داریم رو اینجا تصور بکنید، اما در یک بازار به خصوص، در یک بازاری که در رابطه با آینده داره اتفاق میفته، قراردادهایی که نسبت به 1 ماه، 2 ماه، 1 ساله آینده دارن اتفاق میفتن. مثال میزنم، بانک جی پی مورگان میاد $100,000,000 یه دفعه در یک معامله دلار ایالات متحده رو میخره و اون رو حالا بعداً به فروش میرسونه و چیز دیگه‌ای دریافت میکنه. معقوله داستان حول محور بازار فیوچرز میچرخه. حالا بچه‌هایی که کریپتو کار میکنن بیشتر باهاش آشنان، بچه‌ای که کالا کار میکنن در رابطه با قراردادهای آتی احتمالاً یه چیزایی میدونن. کل داستان رو بازار فیوچرز میچرخه. پس افرادی که فارکس کار میکنن هم باید یه دیدگاه کاملی نسبت به بازار فیوچرز داشته باشن تا بتونن اون رو کامل متوجه بشن و از اون در بازارهای مالی استفاده بکنن. خب یکی از بازارهای مورد علاقه در زمینه ترید و تحلیل با ولیوم تریدینگ ارزهای دیجیتاله یا همون دارایی‌های دیجیتال که اینجا نوشته شده. پس در این دوره بیشتر مبنای تدریس، مثال‌هایی که زده میشه رو سعی می‌کنیم بریم از رو بازار ارزهای دیجیتال برداریم به خاطر خیلی مسائل گوناگون. دلیل اولی که این داستان وجود داره اینه که تا به امروز خیلی درخواست داشتیم در مجموع در کل دوره که
روی بازار ارزهای دیجیتال مثال بزنید، یه دوره‌ای در رابطه با ارزهای دیجیتال باشه، یک مقدار با ارزهای دیجیتال کار کنید. این سوالات و این انتقادات و پیشنهادات در مجموع بود و ما کاری که تونستیم انجام بدیم اینه که روی بازار ارزهای دیجیتال بالاخره یه مانوری بدیم و بخوایم در زمینه ولیوم تریدینگ روش فعالیت کنیم. دو، خیلی از اطلاعات ولیومی در بازار ارزهای دیجیتال به رایگان در اختیار همه افراد و عموم جامعه قرار میگیره، چون اصلی ترین پایه این بازار شفافیته. پس دلیل دومی که ما سعی کردیم که از ولیوم تریدینگ در بازار ارزهای دیجیتال استفاده کنیم اینه. سومین داستان اینه که بازار ارزهای دیجیتال هنوز به بلوغ کامل نرسیده و برای تحلیل کردن بازار ارزهای دیجیتال یک مقدار با روش‌های کلاسیک یا روش‌های نوین‌تر سخته و بهتره که بخوایم از میزان حجم‌های ورودی و خروجی بازار استفاده کنیم جهت تحلیل، که اون هم در این دوره خدمت شما عزیزان ارائه خواهیم کرد. اما برسیم به مطالب دیگه. یکی از منابع اصلی که این دوره بر اساس اون طراحی شده و سعی کردیم خیلی مطالب مهم رو بگیم، دوره G7FX که یکی از مطرح ترین دوره ها در سبک ولیوم تریدینگ به حساب میاد. تو بازار خیلی افراد صحبت کردن اما خب موفق ترینشون G7FX بوده. کتاب ها، جزوات و حالا مطالب بسیار زیادی در نظر گرفته شده، استفاده خواهد شد در این دوره و در هر بخش تخصصی اونجا هم بهتون اعلام میکنم که این بخش تخصصی رو از کدوم یک از فعالین بازار مالی استفاده کردیم از اطلاعات ایشون یا از کدوم کتاب ها سعی کردیم مطالب رو به دست بیاریم و اونها رو کنار همدیگه در شما عزیزان ارائه کردیم. اما داستانی که وجود داره اینه که دوره G7FX خب خیلی ها رفتن سراغش، دیدن، میدونن، اطلاعاتش متوجه شدن، اما یک سری سختی هایی وجود داره در این دوره و یک سری مطالبی گفته میشه که یه مقدار درکش سخته یا بعضا دچار مشکل میکنه فرد شنونده رو. به همین علت ما کتاب های فارسی زبانی که در این زمینه هم وجود داشته رو در کنارش قرار دادیم تا بتونیم اون مطالب رو قابل فهمتر، ساده تر و با توضیحات بهتر خدمت شما عزیزان ارائه بدیم. پس حتما در این زمینه حواستون باشه. مطالب همش مال ما نیست، اما متخصصانی در این زمینه در زمینه معامله ولیوم تریدینگ هم داریم که نظر تخصصی اونها برای مثالها و حالا برای توضیحات بیشتر در ادامه دوره مد نظر ما بوده و بر اساس اون به شما عزیزان اطلاعاتی ارائه دادیم. اما بیایم در رابطه با اینکه فصل‌های بعدی درباره چست و چه مطالبی قرار به شما عزیزان ارائه بدیم صحبت بکنیم. تا اونجایی که الان در جریان هستید این دوره بخش پایه ولیوم تریدینگ و ما قصد داریم در پایه ولیوم تریدینگ بیایم کلیاتی از ولیوم تریدینگ خدمت شما عزیزان ارائه بدیم و در زمینه بازارهای مالی صحبت بکنیم که ولیوم تریدینگ رو چطوری باید درش استفاده بکنیم، چه بخش‌هایی داره، اصلا به چه معنا هست و یک زیرساخت کاملی برای شما عزیزان بسازیم تا بتونید بخش‌های تخصصی روش سوار بکنید. پس تا اینجای کار یک بخش پایه داریم که ادامه همین جلسات هست که با کلیات آشنا میشیم، پلتفرم‌های مختلف رو میشناسیم و هر بخش رو، هر جزء رو متوجه میشیم که چه کاربردی داره و به چه دردی میخوره و در ادامه وارد بخش‌های تخصصی میشیم که قراره در اون بخش‌های تخصصی به صورت کاملا اختصاصی صحبت بکنیم. به طور مثال فوتپرینت چیه، دیگه دیپ آف مارکت چیکار میکنه، همه اینها رو به صورت تخصصی توضیح میدیم و استراتژی‌های مختلف رو هم خدمت شما عزیزان ارائه خواهیم کرد. اما مطلبی که وجود داره اینه که این دوره اینجوری طراحی شده که شما رو از یک فردی که بیس‌های بازار رو فقط بلدید، یعنی فقط بازار رو میشناسید، یه چند تا ترید داخلش انجام دادید، یک سری کلیات مطالب رو در جریانش هستید، از این سطح به سطوح تخصصی در ولیوم تریدینگ بکشونه و بتونید در اون سطح برای خودتون حرفی برای گفتن در بازارهای مالی داشته باشید و آروم آروم کار به جایی برسه که بتونید برای خودتون استراتژی شخصی خودتون رو بسازید و از اون برای در بازارهای مالی استفاده بکنید. پس حتما همراه ما باشید. نکته نهایی که وجود داره و بعد در جریانش قرار بگیرید اینه که با ما یک سری راههای ارتباطی وجود داره که میتونید در ارتباط باشید، مثل کانال آپارات ما که خب ویدیوها در اونجا قرار میگیره، اما خب قطعا با تأخیرات زیاد اونجا قرار خواهیم داد و تقریبا چند هفته یا چندین هفته از ویدیوهایی که در یوتیوب که خدمت شما عزیزان ارائه میدیم به این آدرس که مشاهده میکنید دیرتر در اختیارتون قرار میگیره. پس اگه از یوتیوب دارین این ویدیو رو مشاهده میکنید، اون سابسکرایب و زنگوله رو بزنید که نوتیفیکیشن ویدیوی بعدی هم خدمت شما عزیزان ارائه بشه. مطلب بعدی، خیلی از عزیزان دوستان که در کانال ژئوپلیتیک ما عضو بشن که آدرس که میخواید درخواست بدید برای عضویت در کانال ژئوپلیتیک ما، آدرس اینستاگرام ما که الان مشاهده میکنید،
میتونید اونجا بیاید درخواست بدید، لینک به صورت کاملا رایگان در اختیار شما عزیزان قرار میگیره. این مطالب رو تا به اینجا گفتم، اما نکته نهایی که میخوام خدمت شما عزیزان عرض کنم اینه که تمامی دوره ولیوم تریدینگ که از الان دارید شروع میکنید به دیدنش به صورت کاملا رایگان در اختیار شما عزیزان قرار میگیره و به هیچ وجه باز هم تاکید میکنم هیچ پولی برای دریافت این دوره و یا دیدن این دوره پرداخت نکنید، نه به کسی نه به جایی. و تمامی حرف‌هایی که ما می‌خوایم بزنیم، تمام کارهایی که می‌خوایم انجام بدیم، قدم‌هایی که می‌خوایم در زمینه بازارهای مالی برداریم و امکاناتی که می‌خوایم در زمینه بازارهای مالی به وجود بیاریم رو از کانال اینستاگرام ما میتونید مطلع بشید. اونجا اعلام می‌کنیم سوالی، انتقادی، پیشنهادی، کانال‌های وابسته به ما که بعضا خودشون رو معرفی می‌کنن میتونید از اونجا تاییدش رو بگیرید که 99.9% فیکن و می‌خوان از شما کلاهبرداری کنن. پس حتما اینستاگرام ما رو دنبال داشته باشید تا مشکلی برای شما عزیزان پیش نیاد. ایام به کامتون باشه، بهترینا رو براتون آرزو میکنم. شب و روزگارتون خوش، خدایا رو نگهدارتون.